بذار هر ثانیه حالت خوب باشه، بذار رفتنیا بره و موندنیا باقی بمونه. تو لبخندتو بزن، انگار نه انگار. حال خوب خودتو به هیچ اتفاق و شرایط و شخصی گره نزن. بی واسطه خوب باش، بی واسطه شادی کن، بی واسطه بخند. شک نکن که خوب باشی همه چیز خوب میشه، خوبتر از چیزی که فکرشو بکنی. اینجا کانال رازه و من فراز هستم و تو خیلی خوش اومدی به این ویدیو. امیدوارم هر کجا هر ساعت از شبانه روز که هستی، هر کجای این دنیای پهناور، حالی خوب و دلی پر امید داشته باشیم. بدون معطلی میزنیم تو دل ماجرا، ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو نیت کنی، تصور کنی، تجسم کنی هر اونچه که در ذهنت تمنای به دست آوردنشو داری. خب اگر نیت کردی و آماده ای، با هم ببینیم پیام امروزا. هر که شد محرم دل در حرم یار بماند، وان که این کار ندانست در انکار بماند. اگر از پرده برون شد دل من عیب مکن، شکر ایزد که نه در پرده پندار بماند. صوفیان واسطدند از گروی می همه رخت، دلق ما بود که در خانه خمار بماند. محتسب شیخ شد و فسق خود از یاد ببرد، قصه ماست که در هر سر بازار بماند. هر می لعل کزان دست بلورین ستدیم، آب حسرت شد و در چشم گوهربار بماند. جز دل من که از ازل تا به ابد عاشق رفت، جاودان کس نشنیدیم که در کار بماند. گشت بیمار که چون چشم تو گردد نرگس، شیوه تو نشدش حاصل و بیمار بماند. از صدای سخن عشق ندیدم خوشتر، یادگاری که در این گنبد دوار بماند. داشتم دلقی و صد عیب مرا می پوشید، خرقه رهن می و مطرب شد و زنار بماند. بر جمال تو چنان صورت چین حیران شد، که حدیثش همه جا در در و دیوار بماند. به تماشاگه زلفش دل حافظ روزی شد، که باز آید و جاوید گرفتار بماند. خب بریم ببینیم چه پیامی برامون داره. راجع به این غزل همینقدر کوتاه بدونیم که حافظ این غزل رو پس از قتل شاه ابو اسحاق و در زمان حکومت امیر مبارزالدین سروده و بازگو کننده مقایسه بین این دو حاکمه و به فرق این دو نفر داره اشاره میکنه و حافظ اشاره میکنه که عاشق برای باقی موندن در حرم حضرت دوست باید محرم و رازدار دل باشه، وگرنه که مسلماً در انکاره. حالا این غزل اون سال سروده شده، امروز چه پیامی میخواد به من و تو بده؟ بیا اونو با هم بشنویم. پیام حافظ رو اینجوری شروع میکنم که میگه بهت مدتی دنبال یار و همدمی مهربون میگشتی و الان به این نتیجه رسیدی که محرم اسرار نداری و خودت به تنهایی باید گیریمت از آب بیرون بکشی. اینو اینجوری میتونیم تعبیرش کنیم که یه زمانهایی توی زندگی همه ما پیش اومده که حالا به خاطر اینکه ضعیفیم، به خاطر اینکه زورمون کمه، به خاطر اینکه آگاهی نداریم، تجربه نداریم و یک سری کارهایی رو همیشه دیگران بهمون کمک کردن، خانواده بهمون کمک کرده، شاید همسر کمک کرده، شاید برادر بزرگتر تو زندگیمون بوده دستمون رو گرفته برای انجام یک کارا
و به نوعی از ما حمایت کردن، ولی بعضی موقع این حمایت های ناسالمه. بعضی از مواقع این حمایت ها باعث این میشه که ما همیشه فکر کنیم برای انجام هر کاری، برای شروع یک داستانی، برای انجام یک کار روزانه‌ای باید یک نفر همراهمون باشه، هم فکرمون باشه. اون اگر نباشه من نمیتونم کارو شروع کنم. اون اگر نباشه من فلان موضوعی که میخواستم پیگیری کنم و نمیتونم پیگیری کنم. عملاً بعضی موقع هم یه کسی هست که مثلا کمکمون میکنه، ولی اگر صادقانه نگاه کنیم کار اصلی رو تو داری انجام میدی، همه کار رو تو داری انجام میدی و یک دوست با یک ایوالله دمت گرم به تو این قدرت و این انرژی رو میده که بخوای کار رو پیش ببری. حالا این پیام داره به اونجا اشاره میکنه، میگه اگه جز اون افرادی هستی که برای شروع یک سری از کارها همیشه منتظر این هستی که یک نفر بیاد هولت بده، یک نفر بیاد پشتت باشه، همراهت باشه و مدتیه داری انجام یک کاری رو به تعویق میندازی برای اینکه اون یک نفر هنوز پیدا نشده، دیگه صبر کردن جایز نیست. میخواد بگه تو دیگه بزرگ شدی. اگر پسر بودی الان دیگه مرد شدی، دیگه واسه خودت خانومی شدی، دیگه خودت باید بتونی از پس مسائلت و مشکلاتت بر بیای. باید مسئولیت عهد و پیمونی که بستی رو به جای بیاری. حافظ به این نکته داره اشاره میکنه که اگر قولی به کسی دادی یا اگر به کسی ضربه‌ای زدی، خسارتی وارد کردی و هیچ کسی از این موضوع خبر نداره و فقط خودت میدونی، میگه تا موقعی که اونو صافش نکنی دلت آروم نمیگیره، همیشه پس ذهنت هست. درسته خودش هم نمیدونه و به جز تو خدای خودت کسی در جریان نیست، ولی میگه که گشایش صورت میگیره بعد از انجام این کار. و اینکه حریم و خط و قرمزهای زندگی خودتو مشخص کن، برای خودت چارچوب تعیین کن. نمیگه کار اشتباهی نکن، نمیگه که فلان کاری که شاید توی عرف جامعه نیست رو انجام نده، ولی چارچوب داشته باش. برای خودت برنامه ریزی کن. اگر میگی من قرار روزی فلان قدر مطالعه کنم، فلان قدر مطالعه کن. اگر میگی من باید روزی فلان قدر پیاده روی کنم، حتما این کار رو انجام بده. اینجوری نباشه که پرقدرت شروع کنی وسط کار رها کنی. این اتفاق نباید برات بیفته. و پیام حافظ داره به این نکته اشاره میکنه که دلی روشن و صاف و زلال داری. میدونی این خیلی مهمه. پیام حافظ میگه به شدت آدمی مثبتی هستی، آدمی هستی یک رنگ و صادق. میگه که عشق و محبت رو همیشه توی دل خودت نهادینه کن. عشق و محبتی که همیشه به تو این قدرت و این انرژی حرکت رو بهت بده، در دل خودت نهادینش کن. اون مقدار قدرت عشق میتونه اون لکه های سیاهی درونتو از بین ببره، نفوذ میکنه تو اون لکه های سیاه و باعث این میشه که به آرامش برسی. و در آخر پیام داره میگه که نیتی که داشتی و نیتی که الان در سر داری یه کمی تو رو گرفتارت کرده، یه کمی ذهنتو مشغول کرده و با خودت میگی که اصلا میخوای یه خط قرمز بکشی روش. چرا؟ چون ذهنت نمیتونه کمکت کنه که از چه راههایی ممکنه این اتفاق بیفته. ولی پیام داره میگه که اون خط قرمز رو نکش، پر انرژی پای هدفت وایسا، چون که یک سری از مقدمات باید فراهم بشه. جوانب کار باید چیده بشه. مشورت کن صادقانه و خالصانه و بدون روزی از جای گره کارت باز میشه که اصلا فکرشو نمی کنی. معجزه بعضی موقع میدونی چجوری رخ میده؟ بعضی موقع یک دفعه توی یک نظر مثلا یک تماس تلفنی گرفته میشه، یا یک نفر به یکی یه پیغامی میده، بعد اون گره کار مثلا باز میشه. مثلا تو فیلم ها زیاد اینجوری پیش اومده، مثلا یکی به یک نفر کمک مادی میکنه
یا مثلا شاید شنیدی مثلا یه کسی فوت میکنه، یه ارثی مثلا به یکی میرسه، یا مثلا طرف منتظر یک پیوند کلی است، یه دفعه مثلا تماس میگیرن باهاش که مثلا یه عضوی پیدا شده برای اهدا، یک شخصی میخواد عضوش رو اهدا کنه. ولی معجزه بعضی موقع میدونی چه جوریه؟ بعضی موقع به خودت میای میبینی 6 ماه، 1 سال، 2 سال داره میگذره و یه دفعه متوجه میشی از اون مشکلی که تو ذهنت بود فلان موقع دیگه خبری نیست، مشکلی نیست. اون موقعیه که کائنات دست به دست همدیگه میده، آروم آروم مهره‌ها رو میچینه، این به اون میگه، اون برای اون یه گشایشی انجام میده، اون یه کار خیری انجام میده، خیر و برکت اون کار خیر یه جوری دیگه به یکی دیگه برمیگرده، میچرخه و به تو میرسه و تو به خودت میای مثلا میبینی 2 سال از اون گرفتاری گذشته و اصلا تو یادت رفته بوده همچین گرفتاری داری. به خدا که همین الان برای همتون، برای تویی که داری این ویدیو رو داری میبینی، از خدا میخوام چنین گشایش های صورت بگیره. به خودت بیای ببینی گره های زندگیت بدون اینکه تو کار خاصی کرده باشی و فقط بجز این که بهش ایمان داشتی کار دیگه ای نکردی باز شده. صبور باش رفیق خوب من، صبور باش. و این بود پیام امروز. سپاسگزارتم که با صبر و حوصله تا اینجای ویدیو منو همراهی کردی. خواهش میکنم همین الان یک تصویر ذهنی بگیرین از همه دوستانی که گاهن تو بعضی از ویدیوها التماس دعا دارن، گرفتاری دارن، کامنت میذارن. میدونم که انرژی همه ما اگه جمع بشه میتونه معجزاتی رو رقم بزنه که من و تو از دونستنش غافلیم. چند ثانیه سکوت میکنم، تو دل خودمون دعا کنیم برای همدیگه که گره های زندگیمون باز بشه. من به صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. هر کجا ذکر خدا بود شما رو یادم هست، هر کجا یاد خدا بود منو تو ذهنتون داشته باشید. ایام بکام، مهرتون مدام و تا ویدیو بعدی به امید دیدار.